دیشب من یه ویدیو ساختم در مورد خیانت‌های روس‌ها در 20 سال اخیر. نه خیانت روس‌ها زمان شوروی و قبل از جنگ جهانی اول و ماجراهای مختلفی که به وجود اومده، اونها رو کاری نداریم اصلا. همین 20 سال اخیر که بالاخره آقای پوتین بوده، این طرف آقای خامنه‌ای بوده، نظام جمهوری اسلامی بوده، چه خیانت‌های اونها انجام دادن و خب آیتم به آیتم توضیح دادم که اگر ندیدید حتما برید و اون ویدیو رو ببینید. اما یک دوست عزیز یک کامنتی گذاشت که ایده این ویدیو رو به من داد. یه روایتی وجود داره با این عنوان که زمانی روس‌ها تقاضا داشتن عضو ناتو بشن و خب آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها قبول نکردن این اتفاق بیفته. خیلی‌ها الان اعتقاد دارن که این پروپاگاندای آمریکایی‌ها بود و روس‌ها هیچ وقت نمی‌خواستن عضو ناتو بشن. اصلا همچین داستانی امکان پذیر نبود، به خاطر اینکه کل فلسفه وجودی ناتو برای مبارزه با روسیه است یا مبارزه با روس هاست و نمیشه این دوتا عضو همدیگه بشن. در ظاهرم درست به نظر میرسه، اما روایت‌های متعددی وجود داره یا مدارک متعددی وجود داره که روس‌ها بله زمانی میخواستن عضو ناتو بشن. چطور ممکنه یا این ماجرا اصلا چرا اینقدر مهمه؟ توی این ویدیو میخوام در موردش باهاتون صحبت بکنم. شاید بگید خب یک ماجرای مربوط به گذشته بوده و خیلی ربطی نداره الان می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم. نه اینطوری نیست. کلی روایت‌های متعدد تاریخی داره این ماجرا که دونستنش به ما کمک میکنه الان بفهمیم چه اتفاقاتی داره توی دنیا میفته و یه سری ارتباط بین قدرت‌های مختلف رو به واسطه این روایت‌های گذشته درک میکنیم. پس اگر تا الان پرشین ترند رو سابسکرایب نکردید حتما روی دکمه سابسکرایب بزنید، اینطوری هم از ما حمایت کردید هم ویدیوهای بعدی ما رو از دست نمیدید. روایت رو باید اینطوری شروع کنم. هم بوریس یلتسین هم ولادیمیر پوتین در دوره‌های مختلف ریاست جمهوری خودشون تمایل و درخواست خودشون رو برای پیوستن روسیه به ناتو ابراز کردن. این درخواست‌ها به صورت یک فرایند اداری استاندارد نبوده. بیشتر به شکل پیشنهادهای سیاسی در سطح عالی مطرح می‌شدن. اما هر بار با پاسخ سرد یا شرایط غیرقابل قبول از سمت غربی‌ها مواجه می‌شدن. بذارید چند تا از این موارد رو خدمتتون عرض می‌کنم. دوران بوریس یلتسین در دهه 1990. بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی، دولت جدید روسیه به رهبری یلتسین به دنبال همگرایی سریع با غرب بود. توی دسامبر 1991 بوریس یلتسین نامه‌ای به ناتو ارسال کرد و در اون عضویت روسیه در ناتو رو به عنوان یک هدف سیاسی بلند مدت اعلام کرد. حتی یلتسین در دیدارهای خودش با بیل کلینتون رئیس جمهور وقت آمریکا پیشنهاد داد که ناتو بعد روسیه رو به عنوان اولین عضو جدید بعد از جنگ سرد بپذیره تا امنیت اروپا تضمین بشه. اون معتقد بود که گسترش ناتو بدون روسیه باعث انزوای مسکو میشه. اما ناتو به جای عضویت کامل برنامه مشارکت برای صلح رو به روسیه پیشنهاد داد که یلتسین اون رو کافی نمیدونست و در نهایت به امضای قانون بنیادین روابط ناتو و روسیه در سال 1997 منجر شد که به روسیه جایگاه مشورتی میداد، نه عضویت دارای حق رأی. بعد از یلتسین وارد دوران ولادیمیر پوتین میشیم. پوتین هم در سالهای ابتدایی قدرت خودش، یعنی بین سالهای 2000 تا 2003 رویکردی عملگرایانه داشت و حتی احتمال عضویت در ناتو رو رد نمی‌کرد. پوتین 3 هفته قبل از اولین پیروزی انتخاباتی خودش توی یک مصاحبه‌ای با دیوید فراست گفت اگر با روسیه به عنوان یک شریک برابر رفتار بشه، من پیوستم به ناتو رو رد نمی‌کنم. اون تاکید کرد که تصور ناتو به عنوان دشمن براش دشواره. پوتین بعدها توی مصاحبه خودش Скажите, если можно, несколько слов о вашем видении Could you tell me about your perspective on NATO? НАТО. In your opinion, is NATO a potential partner, competitor, or enemy? Или врага, или потенциального партнера. Россия – это часть европейской культуры. И я не представляю себе Russia своей is part of собственной European culture, в and I отрыве cannot imagine my own country in isolation from Europe and from what we often refer to as the so-called civilized world. Поэтому с трудом Therefore, I find it difficult to envision NATO as an мне enemy. кажется, что сам факт постановки It seems to me вопроса that the very подобным fact образом of posing the question in this way not only brings nothing good for the rest of the world or for Russia, but the mere fact of raising the question in this manner already causes a certain degree of harm. Россия хочет равноправных, доверительных Russia отношений со wants своими equal, партнерами.
trusting relations with its partners. The problem for us lies in the attempt to replace previously established decision-making mechanisms in the world, primarily on issues of international security. And these tools, as we know, are under the authority of the United Nations and the UN Security Council. It seemed to us that these tools were being replaced by other mechanisms. Perhaps that is justified, but only if Russia has the opportunity to participate in shaping these decisions. A situation where decisions are made in one place, but are applied in a way that affects our interests without our involvement, where decisions are made without us but impact our interests, such an arrangement would hardly satisfy not only Russia but also Great Britain and other European countries. I believe that talking to Russia in such a manner is a futile exercise. It is harmful to the international community, to Europe and to NATO. We strive for equal cooperation and partnership. We believe that discussions about deeper integration with NATO are possible only if, I repeat, Russia is an equal partner. As you know, we have consistently expressed our negative attitude toward NATO's eastward expansion. با الیور استون فاش کرد که در آخرین سفر کلینتون به مسکو که سال 2000 اتفاق افتاده بود، از اون پرسیده بود اگر روسیه درخواست پیوستن به ناتو رو بده، واکنش آمریکا چیه؟ پوتین ادعا میکنه کلینتون پاسخ داد من مخالفتی ندارم، اما تیم همراه کلینتون از این پیشنهاد وحشت زده شدن. I remember one of our last meetings with President Clinton in Moscow. During the meeting, I said we would consider an option, that Russia might join NATO. Clinton said, why not? But the U.S. delegation got very nervous. آقای جورج رابرتسون دبیرکل وقت ناتو هم میگه پوتین صراحتاً خواهان عضویت بود، اما یک شرط داشت. اون نمیخواست مثل یک کشور کوچیک اروپای شرقی توی صف بایسته و فرایند طولانی و تحقیرآمیز نامزدی رو طی کنه. اون میخواست روسیه به عنوان یک ابرقدرت و یک شریک برابر با آمریکا مستقیما دعوت بشه. پس این مدارک نشون میده این ادعایی که روس‌ها واقعا میخواستن عضو ناتو بشن کاملا درسته. ولی سوال اینجا پیش میاد، مگه کلا هدف ناتو این نبود که در برابر روس‌ها ایستادگی بکنه و اجازه نده که روس‌ها به سمت غرب کشیده بشن یا بتونن کشورهای بیشتری از آن خودشون بکنن؟ چطوری این تناقض رو جواب میده؟ یعنی ناتو یک سازمانی که اومده برای روسیه ساخته شده یا برای شوروی ساخته شده، کلا وقتی ما میگیم حالا روسیه یا شوروی برای روس‌ها ساخته شده و قراره از پیشروی اونها جلوگیری بکنه. حالا چطور روسیه میخواد خودش بره عضو همچین سازمانی بشه؟ چطور این میتونه منطقی باشه؟ بذارید بهتون توضیح بدم. پاسخ این تناقض در تغییر ماهیت تهدید و تغییر نگاه روسیه به جایگاه خودش در جهانه. توی اون زمان هر دو طرف، یعنی هم روسیه و هم غرب، تصور میکردن که دوران دشمنی تموم شده و وارد عصر جدیدی شدن. دلیل این تمایل رو هم در 3 بخش اصلی میشه بررسی کرد. اول، تغییر نگاه روسیه از دشمن به یک شریک متمدن بود. توی دهه 90 و اوایل 2000 رهبران روسیه یعنی یلتسین و پوتین باور داشتند که کمونیسم شکست خورده و روسیه دیگه یک تهدید ایدئولوژیک برای غرب نیست. روس‌ها می‌خواستن خودشون رو به عنوان یک کشور اروپایی، دموکراتیک و مدرن باز تعریف کنن و عضویت در ناتو نماد نهایی پذیرفته شدن روسیه در کلوپ کشورهای متمدن غربی بود. ضمن اینکه رهبران روسیه معتقد بودند تهدیدات جدید جهان دیگه جنگ سرد نیست، بلکه تروریسم اسلامی مثل اون چیزی که در چچن و افغانستان رخ میداد و قاچاق مواد مخدر و بی‌ثباتی‌های منطقه‌ای. اونها فکر می‌کردن ناتو میتونه ابزاری برای مقابله با این تهدیدات مشترک باشه. نکته مهم بعدی یا دومین مورد اینه که روس‌ها میتونستن برعکس پیمان ورشو که شکست خورد و دچار فروپاشی شد، ناتو قدرتمندترین سازمان نظامی جهانه و قرار نیست شکست بخوره. روس‌ها هم که نمیتونن اون رو شکست بدن. پس ایده هوشمندانه‌شون این بود که به یک شکلی تغییر موضع بدن، وارد این سازمان بشن و با اون حق رأیی که دارن توی اتاق فرمان این سازمان بتونن مسیر این سازمان رو عوض بکنن. یعنی به جای اینکه استراتژی اصلی ناتو
جنگیدن با روسیه باشه یا جلوگیری از پیشرفت روس‌ها باشه، مسیر این سازمان نظامی رو به چیزهای دیگه‌ای تغییر بدن. اگر روس‌ها میتونستن عضو ناتو بشن، میتونستن مثل هر عضو دیگه‌ای تصمیمات ناتو رو وتو بکنن. این یعنی ناتو دیگه نمیتونست اقدامی علیه منافع روسیه انجام بده. روس‌ها میخواستن با عضویتشون ناتو رو از یک اتحاد نظامی ضد روسی به یک سازمان سیاسی امنیتی برای کل اروپا تبدیل کنن که در اون امنیت روسیه و غرب تفکیک ناپذیر شده باشه. سومین چیزی که روس‌ها ازش ترس داشتن و نگرانش بودن بحث انزوا و محاصره بود. زمانی که روس‌ها ضعیف شده بودن، ناتو شروع به گسترش به سمت شرق که همون کشورهای اروپای شرقی بودش کرد. روس‌ها می‌دیدن که همسایه‌هاشون یکی یکی دارن عضو ناتو میشن. منطق مسکو این بود اگر نمیتونیم جلوی گسترش ناتو رو بگیریم، پس خودمون هم عضوش بشیم تا محاصره نشیم. اگر روسیه عضو ناتو بود، گسترش ناتو به اوکراین و گرجستان دیگه تهدیدی محسوب نمیشد، چون همشون توی یک تیم بودن. حالا این دیدگاه روس‌ها بود. بیایید ببینیم که اروپایی‌ها چی فکر می‌کردن یا چرا اروپایی‌ها اجازه ندادن این اتفاق بیفته. غربی‌ها به ویژه آمریکا مخالف ایده پیوستن روس‌ها به ناتو بودن به 3 دلیل بزرگ. مورد اول فلج شدن ناتو بود. ورود روسیه با حق وتو عملا ناتو رو فلج می‌کرد و آمریکا دیگه نمیتونست تصمیمات سریعی بگیره. مورد دوم بزرگی روسیه بود. روسیه انقدر بزرگ بود که ساختار ناتو رو به هم می‌ریخت. ناتو دیگه تحت رهبری آمریکا باقی نمی‌موند. و سومین مورد عدم اعتماد بود. غربی‌ها هنوز مطمئن نبودن که روسیه واقعا دموکراتیک شده باشه و نگران بودن که روسیه بخواد ناتو رو از درون متلاشی بکنه. به زبون ساده، روسیه میخواست عضو ناتو بشه تا دیگه ناتو ضد روسیه نباشه، اما ناتو روسیه رو راه نمیداد چون فلسفه وجودیش حفاظت از اروپا در برابر نفوذ روسیه بود. واقعا هم اروپایی‌ها نگرانی‌های به حقی داشتن. اگر بخوام بیشتر بهتون توضیح بدم، میفهمید که واقعا کار درستی کردن که اجازه ندادن روسیه عضو ناتو بشه. اگر روسیه عضو ناتو میشد، حق وتو پیدا میکرد. ناتو نگران بود که مسکو از این حق برای مسدود کردن هر تصمیمی که باب میلش نباشه استفاده بکنه، مثل استقرار نیرو در شرق اروپا یا عملیات‌های صلحبانی. در عمل ناتو به جای یک اتحاد نظامی سریع به یک سازمان ملل کوچیک و ناکارآمد تبدیل میشد که توی اون آمریکا و روسیه دائما در حال بحث بودن. مورد بعدی کابوس ماده 5. مهمترین بند پیمان ناتو ماده 5. حمله به یکی مساوی حمله به همه است. روسیه هم مرزهای بسیار طولانی و پرتنشی با کشورهایی مثل چین، کره شمالی و کشورهای بی‌ثبات آسیای مرکزی داره. اگر روسیه عضو میشد و مثلا در مرز چین دچار درگیری میشد، طبق قانون ناتو آمریکا و اروپا مجبور بود برای دفاع از روسیه وارد جنگ با چین بشه. ناتو اصلا نمیخواست خودش رو متعهد به دفاع از چنین مرزهای وسیع و خطرناکی کنه. ضمن اینکه روسیه یک کشور عادی اروپایی نیست، یک ابرقدرت هسته‌ای با یک وسعت عظیمه. ورود روسیه ساختار ناتو رو 2 قطبی میکرد. کشورهای اروپایی مثل آلمان، فرانسه و بریتانیا نگران بودند توی این بازی جدید نفوذ و صدای خودشون رو کاملا از دست بدن و به حاشیه رونده بشن. و ناتو هم دیگه تحت رهبری آمریکا باقی نمیموند. یه تناقض جدی دیگه هم این بود در دهه 90 و 2000 کشورهای مثل لهستان، لیتوانی، لتونی و استونی برای فرار از نفوذ روسیه به ناتو پناه آورده بودند. حالا همه این کشورها با عضویت روسیه مخالف بودن، به خاطر اینکه اصلا هدف اصلیشون محافظت در برابر همین روسیه بود. حالا اگر روس‌ها میومد خودش فرماندهی یا یه بخش بزرگی از این سازمان رو به عهده میگرفت که عملاً تمام تلاش‌های اونها زیر سوال میرفت و به معنی خیانت ناتو به این کشورهای کوچیک بود. حالا به جز بحث دلایل غربی‌ها برای جلوگیری از عضویت روسیه در ناتو، خود روس‌ها هم انگیزه‌های خیلی مهمی داشتن. یعنی به جز اون ماجرایی که حالا می‌خواستن ناتو رو یه جورایی فلج بکنن یا خودشون برن تو سازمانی که قرار بود با اونها مبارزه بکنن نقش جدی ایفا بکنن و دیگه مأموریتاشو عوض بکنن، اگر واقعا روس‌ها عضو ناتو می‌شدن براشون فواید زیادی هم داشت. اولین موردش مقابله با تهدید اسلامی بود. این مهمترین انگیزه امنیتی روسیه به ویژه در دوران اولیه پوتین بود. روسیه درگیر جنگ خونین چچن بود و اون رو بخشی از جنگ جهانی علیه تروریسم می‌دونست. پوتین میخواست با پیوستن به جبهه غرب سرکوب شورشیان چچن رو مشروعیت بده و از انتقادات حقوق بشری غرب خلاص بشه. ضمن اینکه روس‌ها امیدوار بودن ناتو در کنترل مرزهای بی‌ثبات آسیای مرکزی مثل تاجیکستان و افغانستان به اون کمک بکنه و حادثه 11 سپتامبر هم این امید رو برای روس‌ها تقویت کرد که دشمن مشترک که همون تروریست بود روسیه و ناتو رو متحد کنه. مورد بعدی بحث مهار چین بود. برخلاف چیزی که این دوستان انقلابی فکر میکنن که روسیه و چین و ایران توی یک جبهه هستن و کنار همدیگه دارن علیه غرب میجنگن،
روسیه و چین نمیتونن توی یک جبهه به شکل کامل قرار بگیرن. شاید به صورت مقطعی با هم همکاریایی داشته باشن یا بر اساس منافع استراتژیک خودشون با هم همکاری بکنن، اما در نهایت چین و روسیه با هم منافع متضادی دارن و نمیتونن توی یک جبهه به صورت کامل و به صورت تمام قد قرار بگیرن. اگرچه روس‌ها هیچ وقت علنا چین رو دشمن خطاب نمی‌کردن، اما استراتژیست‌های روسی همیشه نگران مرز طولانی و خالی از سکنه خودشون با چین قدرتمند بودن. با پیوستن به ناتو، روسیه خیالش از بابت مرزهای غربی یعنی اروپا راحت میشد و میتونست تمام توان نظامی خودش رو برای حفاظت از سیبری و شرق دور متمرکز کنه. در واقع عضویت در ناتو نوعی بیمه امنیتی در برابر ظهور احتمالی چین به عنوان یک تهدید بود. انگیزه بعدی روس‌ها مدرنسازی ارتششون بود. بعد از فروپاشی شوروی و خب اتفاقایی که براشون افتاده بود، ارتش روسیه به شدت فرسوده شده بود و فاصله تکنولوژیکش با غرب خیلی زیاد شده بود. روس‌ها فکر می‌کردن همکاری نزدیک با ناتو میتونست دسترسی اونها رو به فناوری‌های نظامی مدرن غرب و استانداردهای پیشرفته تسهیل کنه. ضمن اینکه اگر ناتو دیگه دشمن نبود، روسیه مجبور نبود بودجه عظیم رو صرف رقابت تسلیحاتی با ثروتمندترین کشورهای جهان کنه و میتونست اون پول رو صرف بازسازی اقتصاد خودش کنه. حالا اینجا یک مسئله پیش میاد. ما میدونیم که الان آمریکایی‌ها نگران اینن که فناوری اونها دست روس‌ها بیفته یا دست چینی‌ها بیفته و به شدت از فناوری خودشون دارن دفاع و حفاظت میکنن. حالا چطور اصلا روس‌ها انتظار داشتن که بهش اجازه بدن عضوی از ناتو بشه و توی جایی که بالاخره فناوری‌های آمریکایی وجود داره یا این که مثلا تسلیحات آمریکایی در اختیار کشورهای ناتو قرار میگیره، با ورود روس‌ها ممکن بود این فناوری‌ها لو بره و روس‌ها اون فاصله خودشون رو جبران بکنن. چطور اصلا همچی چیزی ممکن بود؟ روس‌ها میدونستن که عضویت در ناتو لزوما به معنای دریافت نقشه‌های ساخت جنگنده‌های آمریکایی نیست. یه مفهومی وجود داره به اسم بلک باکس یا جعبه سیاه. توی ناتو اعضا نیاز ندارن بدونن سلاح متحدشون چطور کار میکنه. فقط باید بتونن با اون هماهنگ بشن. مثل سیستم‌های مخابراتی باید بتونن با هم حرف بزنن. روس‌ها هم انتظار نداشتن آمریکا اسرار پنهانکاری خودش رو به اونها بده. اونها انتظار داشتن دو طرف روی پروتکل‌های مشترک توافق کنن تا نیروهاشون بتونن در کنار هم بجنگن بدون اینکه لزوما تکنولوژی حساسی بینشون رد و بدل بشه. ضمن اینکه روس‌ها یک تجربه موفق همکاری تکنولوژی با آمریکایی‌ها داشتن. تجربه موفق ایستگاه فضایی. توی دهه 90 ناسا و روس‌ها حساس‌ترین تکنولوژی‌های موشکی و فضایی خودشون رو با هم ترکیب کردند. آمریکا حتی برای سالها از موتورهای موشکی روسی یعنی RD-180 برای پرتاب ماهواره‌های امنیتی و نظامی خودش استفاده می‌کرد. روس هم استدلال می‌کردن اگر ما میتونیم در فضا که لبه تکنولوژی نظامی همکاری کنیم و موتور موشک به آمریکا بفروشیم، چرا نتونیم روی زمین و در قالب ناتو همکاری کنیم؟ به جز این دوتا مسئله، روس‌ها کشور عقب افتاده‌ای نبودند و درسته که توی یه سری چیزها عقب افتاده بودن از غربی‌ها، ولی توی یه سری موارد هم همچنان بهتر از غربی‌ها بودن. مثل پدافند هوایی یا موشک‌های مافوق صوت یا زیردریایی تیتانیومی شرایط بهتری از غربی‌ها داشتن و میتونستن این فناوری خودشون رو با اونها به اشتراک بذارن. در کل روس‌ها تصور می‌کردن که میتونن یک بازار مشترک نظامی ایجاد کنن. مثلا فرانسه و آلمان تکنولوژی الکترونیک و اپتیک بدن، روسیه تکنولوژی متالورژی و موتور جت بده و اونها فکر می‌کردن منافع اقتصادی این تبادل برای شرکت‌های غربی اینقدر جذابه که بر مخالفت‌های امنیتی پنتاگون غلبه می‌کنه. مورد بعدی و اشتباه محاسباتی بعدی که روس‌ها داشتن توهم پایان جنگ سرد. یلتسین و پوتین باور داشتن که دلیل مخفی‌کاری آمریکا کمونیسم بوده. اونها فکر می‌کردن حالا که ما دیگه کمونیست نیستیم و بازار آزاد داریم، چرا آمریکا باید تکنولوژیش رو از ما مخفی کنه؟ اونها درک نکرده بودند که حفظ برتری تکنولوژیک برای آمریکا یک اصل ثابته و ربطی به ایدئولوژی طرف مقابل نداره. آمریکا حتی به متحدان نزدیکش مثلا اروپایی‌ها هم دسترسی کامل به کدهای منبع جنگنده‌هایی مثل F-35 رو نمیده. یه تصور دیگه‌ای که تحلیلگرهای روسی داشتن، تصور عضویت ناتو به شکل سیاسیه، مثل چیزی که فرانسه انجام داده. یعنی اونها فکر می‌کردن که میتونن عضو سیاسی ناتو باشن اما ساختار نظامیشون کاملا مستقل باقی بمونه. توی این سناریو ارتش روسیه با سلاح‌های روسی باقی میمون اما توی شورای ناتو حق رأی داشت و در عملیات‌های مشترک با فرماندهی مستقل شرکت می‌کرد. توی این حالت نیازی به ادغام عمیق تکنولوژیک نبود. در کل روس‌ها انتظار نداشتن که آمریکا اسرار خودش رو به اونها بده. فقط انتظار داشتن آمریکا با اونها مثل یک رقیب تجاری محترم رفتار کنه، نه یک دشمن. اونها فکر می‌کردن پول و منافع مشترک مثل مبارزه با تروریسم
میتونه قفل‌های امنیتی پنتاگون رو باز کنه. انتظاری که بسیار خوشبینانه بود. در نهایت هم همینطور که ملاحظه میکنید این اتفاق به سرانجام نرسید. ناتو پیشروی کرد، روسیه عصبانی شد، به اوکراین حمله کرد و آخرین اتفاقات هم اینه که الان دارن مذاکرات صلح رو در اوکراین پیش میبرن. حالا باید ببینیم که سرنوشتش چی میشه. پس ماجرای پیوستن روسیه به ناتو پروپاگاندای غربی ها نبود. واقعا روسیه تلاش میکرد که به این اتفاق دست پیدا بکنه و دلایل مهمی هم براش داشت. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و یک گره تاریخی دیگر رو براتون باز کرده باشم. اگر سوالاتی از این جنس داشتید حتما زیر این ویدیو کامنت بذارید. من سعی میکنم در حد دانش خودم به اونها پاسخ بدم، یا چیزی هم اگر ندونم تحقیق میکنم و حتما خدمتتون ارائه میدم. تا یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدارتون.